اومدم به ترمینال اتوبوس، ترمینال دل نورته، یعنی ترمینال شمالی با نوید، و داریم میریم به محلی در این اطراف مدین. البته 1 ساعت و نیم 2 ساعت با اتوبوس راه هست برای دیدن یک مکان دیدنی که در اینجا هستش. Dos boletos para Guatape, por favor. Taquillas más adelante. اونایی که علاقه‌مند به قیمت هستن، خیلی جویای قیمتن، باید بگم که شد 2 نفریمون 44,000 و این به این معنی هستش یعنی نفری 22,000. 22,000 چند دلار میشه نوید؟ 22 پزو میشه تقریبا $5. حدود $5. این 2 نفریمون $10 برای رفت فقط. حالا دیگه تومن رو خودتون حساب کنین دیگه، حالا تومن امروز با تومن فردا تومن تفاوت داره، ولی شما $5 حساب بکنین. امیدوارم اونایی که جویای قیمتن راضی باشن از دست من. دمتون گرم. داشتم فیلم می‌گرفتم از پشت، راننده گفت بیا بشین جلو، اینجا بهتر می‌تونی بگیری. اینجا میشه نشست یک گپی زد تا به مقصد برسید. جاده هم که داریم همینجور میریم بالا. نشستم کنار راننده جوونی که 22 سال سن داشت. با هم شروع کردیم به گپ زدن. اون از من سوال میکرد و من از اون. میگفت از 11-12 سالگی شاگرد راننده بوده و حدود 1 ساله که خودش راننده شده. میگفت دوست داره سخت کار کنه تا تو آینده بتونه یه اتوبوس برای خودش بخره. جاده پر پیچ و خم و سرسبز بود و هوا هم بارونی. راه زیادی نمونده بود. بعد از کمی صحبت و همراهی بالاخره به روستای گواتاپه رسیدیم. Muchas gracias. Mucho gusto. بریم. آره. کی میاد میگه لطفا. Hasta luego. Chao. از یه راه پله‌ای که حدود 350 تا پله هست اومدیم بالا، تازه رسیدیم به پارکینگ این محل و محلی هستش که پر از توک توک هست و اتوبوسایی که گردشگران رو آوردن و پشت سر من هم این تپه معروف رو میشه دید. تپه که نه، یعنی یک صخره سنگی هستش. میگم تپه به خاطر اینکه اسمش هست گواتپه، من ناخودآگاه یاد تپه میفتم. و محلی هست گردشگری، به قول معروف توریستی، و خیلی گردشگر رو میشه اینجا دید و پر هست از مغازه‌های مختلف. حالا دارم میرم جلو ببینم چه خبره و پلکانی که چسبیده به این صخره هستش و اینطور که میگن اگه اشتباه نکنم حدود 700 تا پله داره که از اینجا باید رفت بالا تا اینکه به بالای این صخره رسید. میریم یکم جلوتر و بعدم از این پله‌ها میریم بالا ببینیم چه خبره. هولا بلیطو خریدیم و اومدیم داخل اینجا. بلیتیه 30,000 پزو، یه چیزی حدود مثلا بگین $7 دیگه. از اینجا 700 تا پله ظاهرا باید بریم بالا و نمای بسیار زیبایی هم هست، از اینجا میشه نگاه کرد. بریم بالاتر و ببینیم که چه خبره. $655 تا پله که میری بالا میرسی به یک دالون پله‌ای که از اینم باید رفت بالا و میرسیم به بلندترین منطقه اینجا. این بالا هر کسی میاد حداقل یه رو 20 دقیقه اینجا میمونه و همه عکس میگیرن اینجا و کلی هم میشه اینجا دید. اینا هم اینجا برادران اسرائیلی هستن اینجا. Hola, اسپانیول انگلیس. یعنی به ایران. ایران. وانا اخلا عبريت بشوي. شباب اینجا هم پر هست اسرائیلی. سلام علیکم. Salam alaikum. Salam alaikum is actually Arabic. Yeah, of course. Shalom aleichem. Salam alaikum. علیکم ملخی اشهر ملخی الیون وایسادیم کلی به گپ زدن با این چند تا پسر اسرائیلی و خیلی هم گپ زدیم در مورد طبیعتاً خاورمیانه و مسائل ایران و اسرائیل
و همیشه هم خب آدمای معمولی میگن که امیدواریم که صلح برقرار بشه. امان از این صلح که واقعا کی میاد به این خاورمیانه که ما بتونیم یکم ریلکس در کنار هم دیگه باشیم. خب تا این بالا اومدیم، حیفه که این استیکرم هم نچسبونم اینجا میذارم یک استیکری که یک سرباز اسرائیلی است که در 7 اکتبر کشته شده، متولد 7 2001 تا 7 10 2023. ظاهراً یکی از این سربازهایی هست که در حمله حماس کشته شده. واقعاً به یاد تمام بیگناهانی که در این حمله های خشونت‌آمیز کشته شدند، چه اسرائیلیش، چه فلسطینی، چه هر کس دیگه. به امیدوارم که این جنگ و خشونت و این داستان‌ها پایان پیدا بکنه، تموم بشه و مردم خاورمیانه هم یکم ریلکس زندگی بکنن، مانند اینجا که میرقصن و تکون میدن و حال میکنن و خوشحالن و دنیای دیگه ای دارن. یک دوری بزنیم با هم دیگه در این محل. یه توک توک گرفتیم داریم بریم به سمت دهکده گواتاپه و حدود 2.5 کیلومتر هست که با این توک توک فکر کنم یه چیزی حدود 12-13 دقیقه راه داره و پیاده البته خیلیه، فکر کنم 1 ساعت پیاده. در مرکز شهر نه چندان بزرگ گواتاپه هستم، شهری بسیار رنگارنگ که یکی از معروفیت‌هاش اولا به خاطر وجود اون صخره هستش که در نزدیکی این شهر قرار گرفته و همچنین نقاشی‌هایی که بر روی دیوارهای این شهر قرار گرفته. شهری هست بسیار بسیار رنگی با معماری استعماری که یکی از مکان‌های محبوب گردشگران داخلی و خارجی هستش. فقط گردشگران خارجی به اینجا نمیان، بلکه خود کلمبیایی‌ها هم از شهرهای دیگه به اینجا میان برای گذروندن اوقات فراغتشون و همچنین یک تور یک روزه خیلی‌ها میگیرن از شهر مدین و میان اینجا و یک دوری میزنن و فکر میکنن که یک روز هم کافی باشه برای این شهر. هر موقع من میخوام صحبت بکنم میرم نزدیک، این رفیقمون یهوی اره رو شروع میکنه به سابیدن سنگ. نمیدی بریم این ور، پس راه رو کج میکنم و برمیگردم میرم به این ور. قدمت این منطقه، قدمت سکونت در اینجا به قرنها پیش برمیگرده، ولی خب وقتی که اسپانیایی‌ها به اینجا اومدن تحت تاثیر قرار گرفته این منطقه و معماری اینجا تغییر پیدا کرده و همون معماری استعماری که ازش صحبت کردم رو در اینجا میشه دید، با یک کلیسای مرکزی که در مرکز این شهر قرار گرفته و ساختمان‌هایی با مشخصه‌های خاص معماری استعماری. قبل از اینکه اسپانیایی‌ها به اینجا بیان، قبیله‌ای در اینجا زندگی می‌کرده و ماهیگیر بودن، ولی خب طبیعتاً با ورود اسپانیایی‌ها به اینجا این قبیله هم کم کم از بین رفتن و تبدیل شده به این شهر. در دیوارهای مرکز شهر میشه دیوارهای بسیار رنگی رو دید و نقاشی‌های مختلفی مانند این نقاشی‌ها و کنده‌کاری‌هایی که روی دیوار هست که معمولاً این نقاشی‌ها نمایانگر فرهنگ و آداب و رسوم و همچنین نوع کسب و کار این منطقه هستش. بسیار بسیار زیاد هست و نقاشی بسیار مختلفی هم هست. مثلا اینجا قهوه هست، خب نمایانگر در حقیقت این هستش که این مغازه قهوه فروش هستش، قهوه فروشی هستش و گفتم که در حقیقت نمایانگر اون نوع کسب و کار این مغازه هستش. اینجا هم قهوه فروشی هست، یک کافه هستش و بر روی دیوار هم میشه اسب‌ها رو دید با 2 اسب‌سوار که دارن قهوه هم میکنن. یک دوری بزنیم با هم دیگه توی این شهر نه چندان بزرگ، البته خیلی هم کوچیک هستش. یک دوری بزنیم ببینیم چه خبر هست و یک نکته‌ای هم قبل دور زدن بهتون بگم و این هستش که بسیار دارم لذت میبرم از قدم زدن در این شهر، در این قسمت قدیمی شهر، ولی که چیزی که اصلاً باهاش حال نکردم و خوشم نیومد کیفیت غذا بود. اینقدر گرسنمون بود با نوید اومدیم اینجا 2 بار غذا خوردیم و آشغال تحویلمون دادن. No, gracias, la comida aquí muy mala. بهش هم گفتم آقا اینجا غذا افتضاح.
دو تا جا رو ما امتحان کردیم و یکی از یکی بدتر. قهوهشون هم آبزیپو، با اینکه کشور قهوهش. از اینا که بگذریم بریم یک دوری بزنیم و لذت ببریم از این شهر رنگی. ساعت 7:20 شب هستش. دارم مدین رو ترک میکنم و میرم به سمت شهری به نام بوکارامانکا و هوا بارونی، بارون شدیدی میاد و فکر میکنم که کلا تمام کلمبیا این روزها بارونی هستش. همچنین شهر بوکارامانکا همونجا که دارم میرم، ولی خب بارونی در طول روز چند ساعت میاد و قطع میشه و امیدوارم که خللی ایجاد نکنه در دیدن مکان‌ها و همچنین فیلم برداری. دارم میرم به سمت گیت و سر وقتم رسیدم و برم برای سوار شدن که پرواز کوتاهی هم هست و حدود 50-55 دقیقه طول می‌کشه. بعد از یه پرواز بسیار کوتاه حدود 50 دقیقه رسیدم به شهر بوکارامانکا. Muchas gracias. دیشب رسیدم به بوکارامانکا و رفتم یه هتل تخت گرفتم خوابیدم و امروز صبح تاکسی گرفتم اومدم به سمت ترمینال تا اینکه اتوبوس پیدا کنم و بگیرم برم به سمت شهری به نام باریچارا. بریم ببینیم چه خبره. Hola, buen día. Hola, ¿cómo estás? Hola. ¿Youtuber? Sí, es de YouTube. Pero la idioma es persa. Con... Sí, sí. از اینجا تا شهر بعدی که سانخیل میشه یه چیزی حدود 2 ساعته و میشه 30,000 پزو. 20 دقیقه دیگه حرکت میکنه اتوبوس و 2 ساعت هم راه هستش. یه ساکو میذارم عقب، یکی هم که همراهم هست. فکر می‌کردم اتوبوسه ولی یک ون خیلی باحالی هست، مرسدس بنز. یکم صبر میکنیم و 20 دقیقه دیگه حرکت میکنیم میریم به سمت سانخیل. اینجا ترمینال محلیه با بوس‌ها و مینی بوسایی که ظاهرا میرن این روستاهای اطراف. خب رسیدم به دهکده ظاهرا زیبای باریچارا. خیابون‌های سنگی و خونه‌های قدیمی و همون معماری استعماری. دارم میرم به سمت هتل و فکر کنم همین نزدیکی هم هستش. عجب هتل باحالیه. یعنی چه ساختمون باحالی. حالا هتلش خوب باشه احتمالاً خوبه. Mi nombre Uman. Ah, qué bien. Gracias. Bienvenido a casa, cualquier cosita nos informa. ¿Sí? Muchas gracias. چه اتاق باحالی. اتاق باحالی هرچند هم کم نوره ولی خب اگه پنجره رو باز بکنم اینجاست. عالیه. من که خیلی تو اتاق نیستم ولی عالیه واقعا. بوی خوبی هم میاد. اینم دستشوی حمام تمیز. چیزی که از همه مهمتر هست همین تمیزی هستش. عالیه. ساکا رو میذارم و میریم با هم دور بزنیم در دهکده باریچارا.
در دل کوهستان‌های منطقه سانتاندر در شمال شرقی کلمبیا دهکده‌ای بسیار زیبا، آروم و سفید رنگی قرار گرفته به نام باریچارا که خیلی‌ها از اون به عنوان زیباترین دهکده در کلمبیا نام میبرند. دهکده‌ای هست نه چندان بزرگ با حدود 10,000 نفر جمعیت که امروزه به یکی از مکانهای گردشگری تبدیل شده. کم کم داره تبدیل میشه به یکی از مکانهای بسیار مهم، ولی خوشبختانه هنوز اونقدر شلوغ نشده مانند دیگر جاهای دیگه در کلمبیا. باریچارا در سال 1705 توسط اسپانیایی ها تأسیس شد، اما پیش از اون سکونتگاه قوم گوانه، یکی از اقوام بومی منطقه بود. نام باریچارا در زبان بومیان به معنای مکانی برای استراحت یا مکان آرامش هستش. خیابون‌های سنگفرش شده، خونه‌های سفید با سقف‌های سفالی و فضای آروم این دهکده ترکیبی است از معماری استعماری و روح فرهنگی بومی. برخلاف بسیاری از شهرهای استعماری کلمبیا، باریچارا در طول تاریخ از جنگ‌ها و ویرانی‌ها در امان مونده. به همین دلیل ساختار تاریخی اون دست نخورده باقی مونده. این دهکده هم مانند تمام شهرها و روستاهای استعماری در قاره آمریکا شامل یک میدان اصلی هستش که به اینجا میگن میدان پرینسیپال یا همون میدان اصلی. میدانی هست که کاملا مشخص هستش اینجا قدیمی هستش، یک فضای سبزی در وسط این میدون قرار گرفته با یک فواره‌ای در اینجا که این سنگ‌های کج شده، این سنگ‌های قدیمی دال بر قدمت این میدان و این دهکده میده و همچنین درختان نخلی که در دور این میدان به صورت دایره‌وار کاشته شده و الان هم حسابی قد کشیدن و سایه درست کردن. هولوش ساعت 9 و 10 صبح میشه بومیان رو دید که به اینجا میان، اینجا میشینن با هم یه گپی میزنن، مثل اکثر روستاهای دنیا که معمولا میان بیرون دور هم اینجا میشینن و یه گپی با هم دیگه میزنن. فضای بسیار بسیار آرامی هستش، هرچند که این دهکده داره محبوب و معروفتر میشه و به همین دلیل گردشگران بسیاری به اینجا میان، ولی کماکان اونقدر شلوغ نیستش. در کنار میدان اصلی شهر مانند تمام شهرها و روستاهای استعماری کلیسای اصلی هم قرار گرفته. همین کلیسایی که پشت سر من میبینین کلیسای زرد رنگی که با سنگ‌های محلی همین اطراف ساخته شده در اوایل قرن 18 میلادی. این کلیسا علاوه بر این که محلی هست برای نیایش مردمان این دهکده، در طی تاریخ هم محلی بوده برای برگزاری تجمعات سیاسی و اجتماعی. کلیسایی که به نظر من بسیار بسیار زیبا هستش. سفرمون رو در این دهکده کوچک با حدود 11,000 نفر جمعیت در مقابل این کلیسا و در کنار میدان اصلی این دهکده آغاز میکنیم. با هم دیگه یک دور میزنیم در این دهکده بسیار بسیار زیبا که کماکان اون شخصیت خودش رو حفظ کرده. من چون به تاریخ علاقه‌مندم داشتم به این فکر می‌کردم که طبیعتاً قبل از اینکه اسپانیایی‌ها به اینجا بیان، اینجا برای قرن‌ها محل سکونت بومیان بوده. بومیان در اینجا زندگی می‌کردن، ولی بعد اسپانیایی‌ها به اینجا اومدن. خب طبیعتاً اینجا رو ساختن و با دست گل هم به اینجا نیومدن و طبیعتاً کشت و کشتار از این اتفاقات هم افتاده. حالا شاید بد نباشه به این موضوع اشاره بکنم که اصلاً اسپانیایی‌ها به دنبال چی بودند که از قاره اروپا بیان اینجا. سرآغاز ورود اروپایی‌ها به قاره آمریکا همونطور که خیلی از شما میدونید با آمدن کریستوف کلمب در سال 1492 میلادی شروع شد. کریستوف کلمب به اینجا اومد، هرچند که تا آخر عمرش در سال 1506 هنوز نمیدونست که اینجا یه قاره جدیده و فکر میکرد که اینجا هند هستش و قسمتی از هند. به همین دلیل به بومیان اینجا میگن ایندیان، یعنی این بومیای آمریکا و قاره آمریکا رو کلاً بهش میگن ایندیان و این داستان برمیگرده به همون موقع. کریستوف کلمب به اینجا اومد ولی خب بعد از اون یه چیزی حدود 12 سال بعد، حدوداً 12-13 سال بعد
یک شخصی بوده به نام آمریگو وسپوچی که اون در حقیقت کلی تحقیق انجام داد و گفتش که بابا اینجا یک سرزمین دیگه است، یک قاره دیگه است و اینو اعلام کرد و در نهایت در سال 1507 یعنی یک سال بعد از مرگ کریستوف کلمب به طور رسمی گفتن اینجا یک دنیای جدیدی هست، یک قاره جدیدی هست، کار نداریم. و بعد دوباره یعنی در حقیقت ورود اسپانیایی ها به این قاره آغاز شد و همچنین بقیه کشورهای اروپایی مانند بریتانیا، هلند، پرتغال، فرانسه و دیگر. اسپانیایی ها به اینجا اومدند و به دنبال 3 چیز بودند. اول طلا، دوم قلمرو و سوم ترویج مسیحیت. من به دفعات از جمله معماری استعماری استفاده میکنم که در حقیقت ترجمه معماری کلونیال هست. کلونی یا کلونیال به معنی آباد کردن هستش. مسیر معروفی در اینجا وجود داره که شروعش از این دهکده باریچارا هست و میره به سمت دهکده‌ای به نام گوانه که مسیری قدیمی هستش که بومیان اینجا قبل از ورود اسپانیایی ها از این مسیر استفاده میکردن و رفت آمد میکردن و خب طبیعتا وقتی اسپانیایی ها هم به اینجا اومدن از این مسیر استفاده میکردن. خیلی راه زیادی نیامده بودم که رسیدم به این مسیر سنگی که کاملا جدا میشه از این جاده آسفالت و احتمال زیاد تا مقصد در این جاده سنگی خواهم بود. اینجا هم نوشته شده گوانه، یک تابلوی درب و داغون و مسیری هست سنگی که توسط بومیان اون زمان درست شده، بومیانی که قبل از ورود اسپانیایی ها اینجا بودن، یعنی قبل از 1705، هرچند که بعدها توسط یک معمار آلمانی اینجا ترمیم شده. ولی هرچه که هست از این مسیر آسفالت و جاده اومدم بیرون و وارد چنین فضای عالی شدم و نم نمک میرم و حال میکنم در این طبیعت بسیار آروم زیبا با صدای پرنده ها. واقعا عالی هستش. امروز این مسیر تاریخی که با دستسنگ‌های بزرگ ساخته شده به یکی از زیباترین پیاده‌روهای این منطقه تبدیل شده. جاده‌ای که زمانی گذرگاه بازرگانان، کشاورزان و کاروان‌ها بوده، اما امروزه محلی است برای کسانی مثل من که میخوان در دل طبیعت قدم بزنند و رد پای تاریخ رو لمس کنند. قدمی که روی این سنگ فرش ها برداشته میشه انگار بخشی از یک روایت قدیمی رو زنده میکنه. در طول مسیر مناظر کوهستانی کمی نفسگیر، نسیم خنک و سکوت دلنشین همزمان منو به سفری درون خودم میبرد. برای من این پیاده روی بیشتر از یک مسیر بود، فرصتی بود برای فرار از شلوغی شهرها و رفتن به دل آرامش. بعد از مدتها دوباره تونستم با سکوت و طبیعت باشم. دلم واقعا برای طبیعت تنگ شده بود. هرچند کوتاه بود اما تجربه آرام بخش و عمیق بود. امیدوارم خیلی زود سفر موتوریم شروع بشه و دوباره هر روزم در دل طبیعت بگذره. بالاخره رسیدم به روستای گوانه. در بعد به ورودم یک ساختمون سفید رنگ قدیمی هست با تندیس مریم و چند تا ساختمون دیگه هم این دور و بر وجود داره. ساختمون‌های سفید رنگ واقعا زیباست. عجب دهیه. Hola, buenas tardes. ¿Cómo está? Buenas tardes. Hola, ¿cómo estás? Buenas tardes. ¿Cómo estás? ¿Hay Coca-Cola cero? Sí. Por favor, uno. وارد دهکده که شدم یک بقالی اینجا هست. یه نوشیدنی خنک بگیرم که حالم جا بیاد. و بعد یه دوری بزنم تو این دهکده بسیار بسیار کوچیک. برای بکس هم نشستن اینجا دارن آبجو میزنن. ¿Cuánto vale?
البته الان یک آبجو تگری میچسبه بعد از یک پیاده روی حدود 6 کیلومتر توی این جاده و توی این هوا، ولی خب ترجیح میدم فعلا یه نوشابه بزنم، حالا آبجو رو بعدا اگه شد با این برابکس ردیف کنیم. کنار بقالی یه مرد روستایی یه مغازه ساده داشت که توش نوشیدنی‌های محلی می‌فروخت. نوشیدنی‌هایی که با شیر بز درست می‌شدن و طعم‌های مختلفی داشتن، مانند طعم ویسکی یا تکیلا. دم در مغازش وایسادم و خودش چند مدل رو برام ریخت توی لیوان‌های کوچیک تا اینکه امتحان بکنم. مزه‌اش مثل پینیا کولاداست. نوشیدنی که مشروبی که سفید رنگه دیگه، حالا چجوری توضیحش بدم نمیدونم، اونایی که پینیا کولادا خوردن میدونن چه مزه‌ایه. crema y whisky. Ahí otro sabor. Sí. Este baile es casero. 5 تا مزه مختلف داره. اون پینیا کولادا بود، این مزه ویسکی هست. تقریبا میشه گفت همش یه مزه بود. حالا علاوه بر این نوشیدنی اورمیگا هم داره. اورمیگا در حقیقت یک مدل مورچه هستش که بومیان اینجا از قدیم الایام میخورن. یک مورچه‌ای هستش. ¿Cuánto vale اورمیگا؟ Vale 8.000. 8.000. مزه مثلا مرغ سرخ میشه برشته میشه و مزه‌ای میده. خب طبیعتا حشرات هم پر هستن از منابع درشاری از پروتئین دارن. واقعا روستای جالبی هستش، روستای دورافتاده‌ای در منطقه سانتاندر. واقعا حس میکنم دارم توی تاریخ قدم میزنم و عالی هستش. خونه های سفید، خیابون های سنگ فرش شده. اینجا هم مانند باریچارا و هر دهکده و شهر استعماری تشکیل شده از یک میدان اصلی با یک فضای سبز و کلیسایی که در کنار این میدان قرار گرفته و خونه های سفید رنگ با اون معماری خاص استعماریشون در اطراف این میدان. روستای گوانه یکی از کوچکترین و آرومترین روستاهای منطقه سانتاندر در کلمبیا است. قدمت این روستا به دوران پیش از ورود اسپانیایی‌ها برمیگرده، اما ساختار فعلی اون در دوران استعمار یعنی حدود قرن 17 شکل گرفته. گوانه نام خودش رو از قوم بومی گوانه گرفته، قومی که قبل از استعمار در این منطقه زندگی می‌کردند. امروز جمعیت این روستا کمتر از 300 نفره و حال و هوای ساده، سنتی و بسیار آرومی داره. بعد از قدم زدن در کوچه‌های سنگ فرش شده این روستای کوچیک و خلوت، وقت برگشتن به باریچارا بود. سوار یکی از ماشین‌های محلی شدم و رفتم به سمت باریچارا.